سرخط خبرها. باشندگان پنشیر میگویند طالبان توان جنگیدن در برابر جبهه مقاومت را ندارند. ملا هبت الله آخوندزاده میگوید ما حاکمان نه بلکه خادمان مردم هستیم. دو غیر نظامی در دو رویداد جداگانه در ولایت تخار به قتل رسیدند. طالبان در یک اعلامیه تازه بر رسانه ها گفتند که دختر و پسر برنامه مشترک اجرا نکنند. انتقال تجهیزات میدان هوایی بگرام توسط طالبان به یک مکان نامعلوم. یک پناهجوی افغانستانی همراه با خانواده‌اش در آب‌های یونان غرق شد. به خبرهای تازه این ساعت از کانال زنگوله خوش آمدید. امروز سه‌شنبه پنجم میزان برابر است با 27 سپتامبر سال 2022 میلادی. مشروع خبرها. باشندگان پنشیر میگویند طالبان توان جنگیدن در برابر جبهه مقاومت را ندارند. چندین منبع در ولایت پنشیر میگویند که جنگجویان طالبان توان جنگیدن در برابر نیروهای مقاومت ملی را از دست داده و با صحنه سازی تلاش میکنند که مقامات خود در کابل را راضی نگه دارند. خبرنگاران محلی از ولایت پنشیر بر رسانه ها میگویند که مسئولان نظامی طالبان از باشندگان نقاط مختلف ولایت پنشیر دعوت میکنند که به قرارگاه های این گروه بیایند تا با آنها گفتگو و مشورت کنند. با این حال خبرنگاران میگویند که زمانی که باشندگان روستاها به قرارگاه های طالبان رفتند میبینند که شماری از افراد این گروه در نقاط بلند مستقر هستند و شماری هم از مردم عام ویدیو میگیرند. در گزارش خبرنگاران محلی آمده است که طالبان در ویدیوهایشان چنین تظاهر می کنند که گویا آنها نیروهای مقاومت ملی هستند که به این گروه تسلیم شدند. گفته می شود که در روزهای گذشته چنین قضایای بارها اتفاق افتاده و جنگجویان و مسئولان قرارگاه های طالبان در پنشیر تلاش می کنند تا با این ترفند نشان بدهند که نیروهای مقاومت توان جنگیدن را از دست دادند. ملا هبت الله آخوندزاده میگوید ما حاکمان نه بلکه خادمان مردم هستیم. ملا هبت الله آخوندزاده رهبر طالبان در تازه ترین سخنانش گفته است که آنان حاکمان افغانستان نه بلکه خادم افغانستان هستند. در توییتی که احمد الله وثیق رئیس رادیو تلویزیون ملی منتشر کرده آمده است که ما حاکمان نه بلکه خادمان شریعت و اسلام هستیم. چنان که خداوند همه موارد را در قرآن و شریعت بیان کرده است و ما خادمان هستیم که به آن عمل میکنیم. کشته شدن دو غیر نظامی در دو رویداد جداگانه در ولایت تخار. مسئولان محلی طالبان در ولایت تخار میگویند که دو غیر نظامی در دو رویداد جداگانه از سوی افراد مسلح ناشناس در ولسوالی درقد این ولایت کشته شدند. مبین صافی سخنگوی فرماندهی امنیه طالبان در تخار امروز بر رسانه‌ها گفت که رویداد نخست شب گذشته اتفاق افتاده است. و گفته ای آقای صافی در این رویداد فردی به نام ملا اکرام که باشنده ی ولسوالی درقد است توسط ریسمان خفه شده و به قتل رسیده است. سخنگوی فرماندهی امنیه طالبان در تخار افزود که رویداد دوم نیز شب گذشته در روستای کلتوت ولسوالی درقد رخ داده است. در این رویداد فردی به نام عبدالبصیر یکی از ساکنان روستای کلتوت توسط افراد مسلح ناشناس در خانهش با شلیک گلوله‌ای کلاشینکوف کشته شده است. طالبان در یک اعلامیه تازه بر رسانه ها گفتند که دختر و پسر برنامه مشترک اجرا نکنند. منابع در کابل از وضع محدودیت های تازه بر کارمندان رسانه ها از سوی طالبان خبر می دهند. منابع در رسانه های تصویری کابل امروز بر رسانه ها گفتند که طالبان محدودیت های تازه بر مجریان برنامه های این رسانه ها وضع کردند. بر بنیاد معلومات طالبان به تازگی به مدیران مسئولان رسانه ها گفتند که مجریان دختر و پسر پس از این نمی توانند برنامه های مشترک اجرا کنند. و نقل از این منابع طالبان به مدیران مسئولان رسانه های تصویری در کابل گفتند که مصاحبه های زنان پس از این با چهره پوشیده از ضبط و نشر شود.
در گزارش آمده است که طالبان به مدیران رسانه‌ها گوشزد کردند که پس از این مهمانان بحث‌های سیاسی را خود طالبان معرفی می‌کنند. طالبان پیش از این نیز محدودیت‌های زیادی بر رسانه‌ها وضع کرده بودند. انتقال تجهیزات میدان هوایی بگرام توسط طالبان به یک مکان نامعلوم. خبرنگاران محلی از ولایت پروان خبر دادند که طالبان بیش از 100 موتر وسایل تجهیزات موجود در میدان هوایی بگرام را به مکان نامعلوم انتقال دادند. یکی از باشندگان ساحی دهن میدان هوایی بگرام بر رسانه‌ها میگوید که طالبان ده ها اراده موتر باربری، تجهیزات و وسایل موجود در میدان هوایی بگرام را از این پایگاه نظامی بیرون کشیدند. به نقل از شاهدان عینی، طالبان از ساعت 4 الی 7 شام روز گذشته بدون وقفه موترهای بارگیری شده از کانتینرها، کانکسها، چپرکتهای شفاخانه و دهان وسیله را از این میدان بیرون کشیدند. گفته می شود که این وسایل زیر تدابیر شدید امنیتی و گشت‌زنی موترهای مملو از افراد طالبان در محل بیرون کشیده شده است. و خبر اخیر این که یک پناهجوی افغانستانی همراه با خانواده‌اش در آب‌های یونان غرق شد. منابع می‌گویند که بر اثر واژگون شدن یک قایق پناهجویان در دریای یونان، یک پناهجوی افغانستانی که قصد سفر به اروپا را داشت همراه با 3 فرزندش در آب‌های یونان غرق شده است. اقارب نزدیک این خانواده امروز بر رسانه‌ها تایید کردند که وی همراه با خانواده‌اش در مسیر راه ترکیه و یونان در آب‌های یونان غرق شده است. با گفته منابع شخص غرق شده کریم الله علیزاده نام داشته و باشنده اصلی ولایت قندوز بوده است. منابع افزودند که کریم الله قبل از به قدرت رسیدن طالبان در افغانستان در 15 اگست سال گذشته در نمایندگی شرکت مخابراتی روشن در ولایت قندوز کار میکرد. گفته شده است که وی پس از قدرتگیری طالبان در افغانستان کشور را به قصد اروپا ترک کرده بوده است. این بود خبرهای این ساعت که از کانال زنگوله تقدیمتان شد. برای دیدن و شنیدن اخبار بیشتر در مورد تحولات تازه افغانستان و جهان با کانال زنگوله همراه باشید و نظریاتتان را با ما شریک سازید.